أحلى وغاياتي بها عليا، حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا، وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا، حياتي بالقيم أحلى. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وإذا قال الله تبارك وتعالى: قل يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال صدق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. خدمت همه عزیزان و بزرگواران، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. همه شما را به برنامه که تحت عنوان آداب اسلامی است شما را خوش آمدید میگویم. یکی دیگر از آداب اسلامی ادب با قرآن کریم، قرآن عظیم الشان، کتاب آسمانی، کتاب مبارک و مقدس. این قرآن اگر بخوایم پیرامون فضائلش، پیرامون عظمتش، جایگاهش، مقام و منزلتش ساعتها باید صحبت کرد، اما بحث ما پیرامون ادب با قرآن، چگونه ادب داشته باشیم، چگونه وقتی قرآن میخوانیم، وقتی قرآن تلاوت میکنیم، وقتی با قرآن روبرو میشیم چگونه ادب داشته باشیم. آیا برخوردی که ما با سایر کتب داریم با قرآن هم چنین هست؟ نه خیر، هرگز. آیا نگاه ما با قرآن و با سایر کتب یکسان هست؟ نه خیر، چنین نیست. به فرموده اقبال که میگوید این کتابی نیست، چیزی دیگر است. متوجه باش. این کتاب هایی که تو در خانه خود داری، در مکتبه و کتابخانه خود دارید، کتاب های اسلامی، همه با ارزشن، همه قابل قدرن، همه هر کتابی که در آن مسائل زیبا و خیر و خوبی تحریر شده همه قابل قدرن، اما متوجه باشید که قرآن کتاب است که برای هدایت من و تو، برای خوشبختی من و تو، برای سعادت من و تو، برای فوز و فلاح و رستگاری من و تو نازل شده. کلام پروردگار هست. وقتی عظمت خدا را دانستید، عظمت و بزرگی الله را دانستید، عظمت و بزرگی قرآن را هم میدانید. به هر حال از جمله آداب که با قرآن باید یک انسان مسلمان داشته باشه اینه که اخلاص نسبت به قرآن عظیم الشان.
لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیة الله. اگر این قرآن با کوها نازل میشد، کوهای با این سختی، الله سبحانه و تعالی میگه این کوها همه لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیة الله، همه به هم میریخت، همه متلاشی میشد. اما برای من و تو انسان نازل شده. وقتی که طرف قرآن روان میشی، گامی برمیداری تا اینکه به سوی قرآن بری، اخلاص. ادب اول اخلاص هست، یعنی خاص به خاطر الله سبحانه و تعالی. ذلك الكتاب لا ریب فیه، در این کتاب هیچ شکی نیست. ذلك الكتاب لا ریب فیه هدى للمتقین، هدایت است برای متقیان. متقی چی کسی هست؟ انسانهای مخلص متقین هستند. کسی که اخلاص داره تقوا داره، کسی که تقوا داره اخلاص داره. پس به اینه که شرط اول یا ادب اول با قرآن اخلاص هست. دوم، ادب با قرآن تفکر هست، تدبر هست. فکر بکن این کلام کیست؟ این کتاب از جانب کی نازل شده؟ به خاطر چی نازل شده؟ پس به اینه که قرآن برای ما همیشه میگه افلا تتفکرون، افلا تعقلون، افلا یتدبرون. تدبر نمی کنید، تعقل نمی کنید، فکر نمی کنید. ما را قرآن وادار میکنه به فکر کردن، به تفکر نمودن، به اندیشیدن. پس ادب با قرآن این شد که تفکر و تدبر به این که این کلام پروردگار عالم هست. سوم، طهارت. حالا به اخلاص روان شدید، با تفکر و تدبر میخواهید قرآن را بردارید، حالا دیگه طهارت لازمه. لا یمسه الا المطهرون. قرآن را مساس نمیکنه، این کتاب را مساس نمیکنن مگر پاکان، انسانی که پاک باشه. این کتاب پاک نباید به دست انسانهای ناپاک بخوره. کتاب پاک هست، باید انسان پاک باشه. از جمله ادب با قرآن اینه که وقتی قرآن تلاوت میکنی وضو داشته باش. وقتی قرآن تلاوت میکنی طهارت داشته باش، طهارت ظاهری و باطنی داشته باش. این از جمله آداب با قرآن عظیم الشان هست. همچنین از جمله ادب با قرآن تلاوت در مکان نظیف. حالا خودت نظیف شدی، خودت پاک شدی، خودت طهارت گرفتی، قرآن را در جای تلاوت بکن که جای پاک باشه، مسجد باشه. در خانه‌ای که تلاوت میکنی او خانه پاک باشه، جای نظیف باشه. از جمله ادب با قرآن روی به طرف قبله نشستن هست. قرآن را وقتی با اخلاص برداشتید، طهارت گرفتید، تفکر و تدبر دارید، در جای پاک نشستید، رو به طرف کعبه، رو به طرف قبله بنشین تلاوت بکن. از جمله ادب با قرآن هست. ششم، در ابتدای تلاوت نشه که مستقیم قرآن را برداری و شروع کنی به تلاوت. از جمله ادب با قرآن اینه که در بدایت تلاوت، در ابتدای تلاوت، فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. در بدایت اعوذ بالله بگو، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. در بدایت سوره که قرار داشتید بسم الله الرحمن الرحیم، اعوذ بالله و بسم الله را بیان بکن در بدایت سوره. از جمله ادب با قرآن هست. دیگر این که وقتی شروع به
تلاوت کردید حالا دیگه خشوع و خضوع و تدبر در آیات قرآن عظیم الشان. قرآن عظیم الشان قبلا اشاره کردیم وقتی طرف قرآن رفتید با این فکر که این کلام پروردگار هست، حالا وقتی آغاز کردید به تلاوت اینه که با خشوع و خضوع و تفکر و تدبر به آیات قرآن عظیم الشان. از جمله ادب با قرآن هست. و همچنین از جمله ادب با قرآن این وقتی که به آیات رحمت میرسید و به آیات عذاب میرسید، به آیه قرآن کوشش بکن که اشک بریزانید. و یخرون للاذقان یبکون و یزیدهم خشوعا. این کلام پروردگار هست. ذلک الکتاب لا ریب فیه. هر وعده‌ای که برای تو داده شده یقین بدان که ان الله لا یخلف المیعاد. و هر وعیدی که در عذاب داده شده یقین بدان که در از او تخلفی نیست. پس از جمله ادب با قرآن اینه که قرآن با تدبر، با تفکر، با خضوع، با خشوع و با گریه قرآن را تلاوت بکن. دیگر این که از جمله ادب با قرآن اینه که قرآن را به ترتیل بخوان. ورتل القرآن ترتیلا. قواعد تجویدی را رعایت بکن. ادای حروف، بحث تجویدی قرآن، هر حرفی که در قرآن وقتی تلفظ میشه از خود مخرجی داره. تا جایی که میتوانید، توان دارید، قوت خود را به خرج بدی که قرآن را به ترتیل بخوانی، به تجوید بخوانی، قرآن را آهسته بخوانید، عجله نکنید. این از جمله ادب با قرآن هست. و همچنین از جمله ادب با قرآن اینه که وقتی به آیات رحمت رسیدید فضل الله را از الله طلب بکن، رحمت الله را از الله طلب بکن. وقتی به آیات جنت رسیدید دعا بکن اللهم انی اسألک الجنه. وقتی به آیات عذاب رسیدید، وقتی بحث از جهنم شد، دستان خود را بلند بکن اللهم انی اعوذ بک من النار. خدایا من پناه می جویم به تو از این عذاب، از این آتش. وقتی به آیات رحمت رسیدید، رحمت پروردگار، فضل الله سبحانه و تعالی را طلب بکن. پس این آداب است که باید یک انسانی که قرآن را میخوانه و با قرآن سر و کار داره باید رعایت بکنه. آداب قرآن عظیم الشان. از جمله آداب با قرآن یا ادب با قرآن اینه که به معنا و مفهوم قرآن درست و صحیح آشنا پیدا کن. وقتی قرآن را تلاوت میکنید بفهمید چی میخوانید. وقتی در مقابل پروردگار عالم استاده میشوید و از این کلام پروردگار به زبان میآورید بفهمید و بدانید که هر روز در هر نماز میگی ایاک نعبد و ایاک نستعین. این چی معنا؟ پروردگار خاص از تو یاری میخواهم، خاص از تو کمک میگیرم. ایاک نعبد، خاص تو را عبادت میکنم، خاص از تو یاری میخواهم. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
انسان اگر معنا و مفهوم قرآن رو بفهمه و بدانه چقدر از نماز خود لذت میبره، چقدر از تلاوت خود لذت میبره. پس اینه که ادب با قرآن، معنا و مفهوم قرآن را دانستن. اهدنا الصراط المستقیم، هدایت کن ما را بر راه راست. هر روز از الله سبحانه و تعالی، هر لحظه که در نماز ایستاده میشیم از الله هدایت را طلب میکنیم. بر راه کدام راه؟ راهی که من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین و حسن اولئک رفیقا. هر روز از خداوند تو طلب میکنی که یا الله مرا هدایت کن بر راه انبیا، برای شهدا، برای صالحین، بر راه صدیقین. هر روز از الله سبحانه و تعالی تو این درخواست داری که ای الله مر بر راه یهود و نصارا نبر. هر روز از الله تو این رو درخواست داری که ای الله فرهنگ یهود و نصارا را از من دور بدار و مرا از فرهنگ یهود و نصارا دور کن. وقتی معنا و مفهوم رو دانستیم میفهمیم و متوجه میشیم که الله برای ما چی ارشادات زیبای فرموده، چی آیات زیبای به خاطر خوشبختی دنیا و آخرت ما نازل کرده. پس این بود به طور خلاصه و فشرده ادب با قرآن. الله سبحانه و تعالی همه ما را توفیق بده تا اینکه این آدابی که ارتباط به قرآن هست اینها را رعایت کنیم تا اینکه خوشبخت دنیا و آخرت بشیم. تا برنامه بعد که باز هم پیرامون آداب اسلامی است، همه شما عزیزان و بزرگواران را به خداوند کریم و رحیم می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. بالقيام أحلى وغاياتي بها عليا. حياتي بالقيام أحلى وغاياتي بها عليا. وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا. حياتي بالقيام أحلى.